من نابینای مادرزادم. راستشو بخواید همینطوری بیاد صاحب زمان یه آرزویی دارم و اون من نه مادرم دیدم، مادرم جوانمرگ شد رفت، نه پدرم دیدم بعد چندین سال بعد مادرم، پدرم هم رفت. هیچ کس، حتی از کسی کارهای خودم توی دنیا ندیدم، اصلا نمیدونم بینایی یعنی چی. یه روز سرم رو زانو دخترم، یه دختری دارم، سرمو گرداندم رو بالا جوری. دخترم برگشت که بابا. گفتم جان بابا قربانت رفتم. گفت چرا آه کشیدی؟ گفتم دخترم آرزو داشتم و آرزو بالاخره روی ماهت ببینم. بعد دخترم بنا کرد گریه کردم. دخترم این اصلا قصه این نخور، من اصلا نمیخوام چشم، فقط یه وقتی چشم میخوام از خدا خواستم، از خدا میخوام که آقا صاحب زمان فرجش برسه انشالله، من حضوراً برم خدمتش. من این چشمی که نه پدر دیده نه مادر دیده نه کسی کارمو دیدم، اون لحظه باز بشه. آقا صاحب زمانو ببینم. مگه نه من توی دنیا ارزشی نداره که آرزو فقط میخوام مهدی فاطمه رو ببینم.